چرا مستر هپی میتونه ولی تو نمیتونی؟ چرا همه عاشق اینن که بیاد تو دبی زندگی کنن؟ شو خودم چند سال میمونن نه پاسی نه چیزی سیکتیر کرولی بشوره ولی دلیل اولش اینه که این آدم کامل خودشه، خودشه. حالا اینکه تو خودت باشی کافیه؟ نه. این آدم علاوه بر این محتواهاش رو سعی میکنه در نهایت سادگی با اون جذابیتی که توی صحبت کردنش داره ویوهای خودش رو بگیره و موفقم. مدل محتواش هم کلا دیس کردن پیجای دیگه و فحش دادن. اون بی احترامی کرده. چرا به علی داری که قورشو میزنی؟ برو پول یارو کاری کن. چرا علی میگی؟ علی به مزمون. شاید الان این ویدیو رو اگه ببینه و به دستش برسه احتمالاً 4 تا فحش هم به ما بده. من ازش خواهش می‌کنم این کارو نکنه، ولی کلا مدلش اینه و این 1 میلیون و بالا 1 میلیون فالووری که داره دلیلش اینه که اون آدم‌ها اینو با این تیپ دوست دارن و به مدلش نزدیکن و همزاد پنداری میکنن باهاش. حالا تو باید چیکار کنی؟ تو هم باید سعی کنی اولا خودت باشی، دوما تحت هر شرایطی بیای جلوی دوربین. من میتونم این ویدیوها رو توی دفترم بگیرم ولی میام راه میرم، توی خیابون میام توی پارک تا بهت ثابت کنم که باید توی هر شرایطی که میتونی ویدیوتو ضبط کنی. خیلی هم سخت نگیری، نیازم نیست فحش بدی، فقط خود واقعیت باش و سعی کن که بهترین لحظه ها رو توی ویدیوهات برای مخاطبت ضبط کنی و تو رو دوست داشته باشن. همین. مخلصیم یا حق.